سلام. گاهی یک نامنظمی قلبی در نگاه اول خیلی آشنا و ساده به نظر میرسه. شما رو به بررسی و تفسیر یکی از این نوارهای قلب تاکیاریتمی دعوت میکنم. جوان 25 ساله با سابقه بستری به دلیل آندوکاردیت در زمینه مصرف مواد مخدر وریدی به اورژانس مراجعه میکنه. علاوه بر احساس تپش قلب از تنگی نفس شدید نیز شکایت داره. احساس تپش قلب رو از حدود 2 هفته پیش ذکر میکنه. نوار قلبی رو که ملاحظه میکنید در هنگام ورود به اورژانس از بیمار به ثبت رسیده. به رسم معمول من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه از این نوار قلب رو انجام بدید. ریت بیمار حدود 100 تا 110 بیت پر مینت می باشد. نوار قلب با گین 20 میلیمتر گرفته شده که 2 برابر حالت استاندارد هست و علی رغم اون آمپلیتود کمپلکس های بطنی بالا نیست. الگوی پور آر پروگرشن در لیدهای پرکوردیال V1 تا V4 دیده میشه. همچنین QRS duration حدود 100 تا 110 میلی ثانیه است که نسبت به سن بیمار افزایش یافته است. از دیگر یافته های مهم وجود R پریم در لید V1 به همراه 1 تا 1.5 میلیمتر ST elevation. باید به موج S قابل توجه در مقایسه با آمپلیتود موج R در لید 1 هم اشاره کرد. همان گونه که به خوبی ملاحظه می شود رابطه 1:1 بین کمپلکس های بطنی و فعالیت دهلیزی قابل مشاهده است. امواج P در انتهای کمپلکس بطنی و چسبیده به اون قرار گرفتند و فاصله بین این دو کمتر از 70 میلی ثانیه هست. در مرحله نخست در اورژانس برای بیمار تشخیص AVNRT گذاشته شد و آدنوزین تجویز گردید، ولی پاسخ بالینی به همراه نداشت. به همین دلیل برای بیمار آمیودارون وریدی تا هنگام انجام اکوکاردیوگرافی شروع شد. به جهت سابقه آندوکاردیت بیمار اکوکاردیوگرافی اورژانسی میشه. همان گونه که ملاحظه میکنید LV کوچیک و سپتوم بین بطنی حالت دی شیپ در زمان دیاستول پیدا میکنه. دهلیز و بطن راست به شدت بزرگ شدن و نارسایی شدید دریچه تریکوسپید دیده میشه. همچنین با مشاهده وژتاسیون بر روی این دریچه احتمال عود آندوکاردیت نیز برای بیمار مطرح گردید. گزارش نهایی اکوکاردیوگرافی ترانس توراسیک و ترانس ازوفاژیال را ملاحظه می کنید. وجود افیوژن پریکارد می تواند در زمینه تشدید نارسایی قلب باشد و البته اثرات همودینامیکی نداره. یک بار دیگر نوار قلب تاکیاریتمی بیمار را با هم مرور کنیم. علاوه بر نکات گفته شده قبلی، مهمترین یافته در این نوار قلب نه فاصله بسیار کم موج P از QRS بلکه مورفولوژی موج P هست. همان گونه که می‌بینید موج P در لیدهای تحتانی مثبته و این مهمترین یافته برای کنار گذاشتن تشخیص AVNRT است. زیرا در این آریتمی یعنی AVNRT امواج دهلیزی رتروگرید بوده و نمای منفی دارند و البته باریک هستند.
دیگر آریتمی مهم دیگر که باید در ذهن داشت جانکشنال تاکیکاردی است. در این بیماری در صورت گسترش عفونت دریچه تریکاسپید و یا درگیری دریچه آئورت احتمال آسیب به ایوی نود وجود داره و جانکشنال تاکیکاردیا یکی از عوارض اون هست که در ویدیویی که در لینک اون رو در کپشن میگذارم قبلا مشابه این اختلال رو توضیح دادم. در این آریتمی هم یعنی جانکشنال تاکیکاردیا در صورت وجود هدایت رتروگرید امواج پی منفی هستند، ولی در صورت ایجاد بلوک قلبی امواج دهلیزی سینوسی بدون ارتباط با کمپلکس های قلبی می توانند دیده شوند. البته درگیری عفونی در ساختار دریچه‌ای و آسیب به سیستم هدایتی می تواند سبب افزایش PR اینتروال شود و در صورت تاکیکاردی سینوسی موج دهلیزی با کمپلکس بطنی قبلی همزمان شود و نمایی شبیه آنچه که ملاحظه کنید ایجاد نماید. این حالت می تواند علائمی مانند سودو پیس میکر سیندروم ایجاد نماید که در یک ویدیو که لینک آن را هم در کپشن میگذارم در مورد آن توضیح دادم. نکته مهم کاربردی دیگر در این نوار قلب مورفولوژی موج پی منفی در لیدهای پرکوردیال است که نشانگر مکانیسم احتمالی آریتمی در دهلیز راست می باشد. به نظر می رسد که موج پی در لیدهای پرکوردیال V1 تا V3 منفی هستند، یعنی وکتور فعالیت دهلیزی از لیدهای پرکوردیال دور شده و به همین دلیل به صورت منفی به ثبت می رسند. شاید بهترین تشخیص بالینی در این بیمار تاکیکاردی دهلیزی باشد. البته ممکنه از نوع اتوماتیسیته اون نباشه، بلکه با مکانیسم ری انتری روی دهد و از آنجایی که دهلیز راست به شدت بزرگ شده است و نارسایی شدید دریچه تریکوسپید وجود دارد، اسکار گسترده دهلیز سبب می شود تا مدار ری انتری بزرگ بوده و به دنبال آن ریت آریتمی کمتر شود. مانند نوار قلبی که ملاحظه می کنید، مکانیسم آریتمی در مانورهای مطالعه الکتروفیزیولوژی مشخص می شود. به دلیل تنگی نفس زیاد و عدم وجود لخته در اکوی ترانس ازوفاژیال کاردیوورسیون الکتریکی انجام می شود. شکل کمپلکس های قلبی تفاوت چندانی ندارد و خوشبختانه میزان PR اینتروال در ریتم سینوسی حدود 160 میلی ثانیه است که از PR در حین آریتمی کوتاه‌تر است، هرچند هارت ریت در ریتم سینوسی از ریت آریتمی بالاتر است و همین نشانه‌ای بر وجود اتریال تاکیکاردیا است. در این نوار قلب نکات مهم دیگری هم وجود داره. جزء منفی موج P در لید ویوان مشخصاً افزایش یافته است که نشانه ای از بزرگی دهلیز چپ میتواند باشد، هرچند در اکو به وضوح دیده نشد. همچنین وجود ST elevation در لید ویوان نشانگر RV strain در این بیماری است. یک بار دیگر هر دو نوار قلب را در کنار یکدیگر با هم مقایسه کنید. در حین آریتمی
امواج پی به کمپلکس بطنی چسبیده ولی در لیدهای تحتانی مثبت و در لیدهای پرکوردیال V1 تا V3 منفی می باشند. یعنی مدار آریتمی احتمالاً در قسمت‌های فوقانی دهلیز راست قرار دارد. همچنین در مقایسه با نوار سینوسی اینترا اتریال ری‌انتری که همان تاکیکاردی دهلیزی با مکانیسم ری‌انتری هست در صدر تشخیص‌های افتراقی قرار می‌گیرد. وجود استی الیویشن در لید V1 به دلیل RV استرین در زمینه والیوم اوورلود میباشد. پور R پروگرشن در لیدهای پرکوردیال دیده می شود که می تواند نشانه‌ای از کاردیومیوپاتی باشد. خواهش می کنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو به نکات مهمی که در تشخیص افتراقی PSVT با شورت RP قرار می گیرد توجه کنید. از آنجایی که در ارتودرومیک AVRT دهلیز پس از تحریک بطن صورت می گیرد، حتی اگر راه فرعی در سپتوم باشد فاصله موج P از QRS غالباً از 70 میلی ثانیه بیشتر است. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید از شما ممنونم. لطفاً به کپشن مراجعه کنید و لینک ویدیوهای قبلی مرتبط با این ویدیو را بررسی و ملاحظه بفرمایید. شاد و سلامت باشید.